سلام. امروز اومدیم با یه خوشمزه دیگه در خدمت شما باشیم به اسم فرانتینه. میخوام طرز تهیه فرانتینه رو به شما آموزش بدم در این جلسه. خمیر خشکی که از قبل گرفتیم و گذاشتیم توی یخچال خنک شده، می‌ریزیم دستگاه تا بزنه و نرمش کنه. بعد نرم کردن خمیر اینو بازش میکنیم توسط خمیر پهن کن. اونایی که تو خونه دستی میخوان انجام بدن، آوردن دستی هم میتونن این کار رو انجام بدن. توی قسمت قبلی طرز تهیه تارت انگلیسی به شما توضیح دادم که خیلی مشکل باز کردن خمیر با دستگاه رو داریم و بهشون یاد دادم که چی با استفاده از یه مشنبای قد دراز میتونی این مشکل رو حلش کنی. خمیر رو به اندازه پهن کن در میاریم، بعد مشنبا رو میندازیم روش و دستگاه رو تنظیم میکنیم به اون اندازه که میخوایم. توسط مشنبایی که روشه بازش میکنیم. این مشنبا باعث میشه خمیرتون ترک نخوره، پاره نشه و خمیر یه دست به شما تحویل میده. همینجوری با مشنبا جمعش میکنیم، میبریم میندازیم روی میز و روی میز مشنباشو میکنیم. الان ببینید خمیری که انداختم رو میز مشنباشو میکنم. ببینید خمیر صاف بدون ترک و پارگی. بعد اینو قالب میزنیم و داخل فنجونای فرانتینه قرار میدیم. قالبامون رو خمیر میزنیم. میبینیم چون خمیرمون یه نمه کلفته، به خاطر همون از چرخ‌پوش نمیتونیم استفاده کنیم. والا چرخ‌پوش خمیری تر به ما تحویل میده. بعد اینکه خمیر رو قالب زدیم، مثل تارت انگلیسی خمیر رو میذاریم روی قالب، بعد تکونش میدیم میره پایین و با شست دستمون بغلاشو فشار میدیم میچرخیم. بعد با کمک چاقو یا پنه صاف یه اندازش میکنیم. دوستان خمیر فرانتینمو خمیر خشکمون در اصل به قالبا انداختیم. بعد اینکه خمیرامون رو انداختیم به اندازه تقریبا نصفه از نصفه یه مقدار کمتر بهش کرم فیلم میزنیم. کرم فیلممون رو کمتر میزنیم، پر نمی‌کنیم فنجونا رو که جا واسه مغزی روش
که گردو و خامه است داشته باشیم. کرم فیلاتون اینجوری کم بزنیم. خب دوستان اول خامه رو میبندیم به دستگاه که قشنگ بزنه، سفتش کنیم. بعد اینکه سفت کرد میاریم با گردو مخلوط میکنیم، میزنیم روی کرم فیلا دوباره. حالا 10 دقیقه اینا زمان میخواد تا خاممون حاضر بشه. خاممون رو میریزیم روی گردو. خاممون حاضر شده، سفت شده. بعد با گردو قشنگ قاطیش میکنیم. قاطی شد. کیفمون رو پر میکنیم و میزنیم روی مواد جنسی بکنم. یه ذره فنجونا رو قشنگ پر میکنیم، یه ذره هم بالاتر از فنجونا قرارش میدیم. بعد اینکه قشنگ فنجونا اینجوری پر کردیم با یه کاغذ روغنی دوم اونا رو میگیریم. Già finito queste volte.